سلام عرض میکنم خدمت همه عزیزانی که صدای بنده رو میشنوند. امروز در خدمت شما هستیم با بررسی نشر اطلاعات سامانه ابلاغ الکترونیکی قضایی یا همون سنا. خبر اولیه همونطور که اعلام شد به خاطر برخی حواشی ایجاد شده از دسترس خارج شد. در واقع اون رو حذف کردیم، اما قولش رو دادیم که در فرصت مناسب خبر تکمیلیش رو منتشر کنیم. این بانک اطلاعاتی که در یکی از انجمن‌های هکری برای فروش قرار گرفته بود، بنابر گفته فروشنده حاوی 25 میلیون و 300 هزار خط یا ردیف بوده که شامل آدرس ایمیل، تاریخ تولد، شماره شناسنامه، نام و نام خانوادگی، نام پدر، جنسیت، تلفن همراه، تلفن ثابت، نمابر، شماره ملی، آدرس یا نشانی، کد پستی، محل تولد، سطح تحصیلات، پسورد یک بار مصرف به صورت هش شده، رمز شخصی به صورت هش شده، آخرین تاریخ تغییر پسورد و اطلاعات دیگری از کاربران میشد. ما بعد از مشاهده این موضوع که در یکی از انجمن‌های سطح پایین جرایم سایبری منتشر شده بود، ابتدا به اون توجه خاصی نکردیم. به این علت که یه سری نشانه‌های اولیه‌ای وجود داره که میتونیم از طریق اونها صحت ادعاهای فرد رو متوجه بشیم که بخوایم پیگیری‌هایی رو انجام بدیم و یا بهش توجهی نکنیم که این فرد نشونه‌های خوبی رو نداشت. از جمله برخی از اون موارد مثلا این که کاربر جدیدی هست و تازه ثبت نام کرده، با نوع نگارش و قوانین انجمن آشنا نبود، نمیدونست باید چطوری پست بکنه، قیمت بالایی رو گذاشته بود و یک سری موارد دیگه‌ای که بهمون نشون میداد این فرد نمیتونه ادعاهای درستی رو داشته باشه و ممکنه یک کلاهبردار، اصطلاحاً اسکمر، و یا حتی میتونه یک فروشنده واقعی باشه که تازه کاره اما احتمال اسکمر بودن اون بیشتره. و ما به همین علت این موضوع رو نادیده گرفتیم و ازش گذشتیم تا اینکه طی چند روز آینده دیدیم برخی از محققین امنیتی در شبکه‌های اجتماعی دارن راجع به این موضوع صحبت میکنن که باعث شد ما به این انجمن برگردیم و نگاه دوباره بهش داشته باشیم. خب با فروشنده به عنوان یک خریدار ارتباط گرفتیم و ازشون تقاضای یک فایل نمونه رو کردیم که بتونیم ادعاهای مطرح شده رو بررسی کنیم. فایلی که به عنوان نمونه دریافت کردیم حاوی 3,113,381 خط یا ردیف بوده که شامل اطلاعات 51,039 نفر میشد. با بررسی اولیه روی فایل نمونه متوجه شدیم که این داده ها مربوط به بخش اولیه بانک اطلاعاتی اصلی و متعلق به سال 1395، یعنی درست زمان رونمایی از سامانه ابلاغ الکترونیکی دادگستری یا همون سامانه سنا هستند که برای نخستین بار در کشور از استان فارس آغاز شد و به همین علت اکثر این اطلاعات مربوط به همین استان یعنی استان فارس هستند. اما اولین اقدامی که در جهت تایید یک نشر داده صورت میگیره بررسی صحت اطلاعات موجود در اون فایل نمونه یا خود بانک اطلاعاتی هست. ما در اینجا میتونیم یکی از روش‌های ساده و عمومی این کار رو بهتون نشون بدیم که استفاده از پیام رسان تلگرام هست. میشه گفت تقریبا تمام ایرانی‌هایی که به اینترنت دسترسی دارن یک حساب هم با شماره تلفن خودشون در تلگرام دارن که میشه با بررسی نام و یا آیدی اونها در این حساب و منطبق کردن اون اطلاعات با اطلاعات موجود در اون فایل نمونه یا بانک اطلاعاتی به صحت اون اطلاعات پی برد. خب میریم چند نمونه رو با هم دیگه بررسی بکنیم. چند نمونه از بالای این دیتابیس رو انتخاب میکنیم. مثلا این شماره تست یکمون تلگرام نداره، شخص دیگه رو امتحان میکنیم تلگرام دارند، آیدی ندارند. میریم برای پیدا کردن نامشون علی شگینی اگر درست گفته باشم، یک ماه پیش بازدید داشته و بررسی میکنیم اینجا با نام نور علی و شگینی یا چگنی که با درصد بالایی قابل تایید است. میریم سراغ نفر دیگه‌ای. نفر سوم تلگرام دارند، آیدی ندارند. میریم برای پیدا کردن نامشون و نامشون زد هست. اینجا از زد میتونیم زهرا رو متوجه بشیم. خب خیلی قابل تایید نیست. میریم سراغ فرد بعدی. نفر چهارممون یک ماه پیش بازدید داشتن و آیدی ندارن. میریم برای پیدا کردن نامشون. نرگس افلاکی. اینجا میبینیم نرگس افلاکی رشته رودی اگر درست گفته باشم. میریم سراغ فرد بعدی. نفر پنجممون تلگرام ندارند. بعد از اینکه صحت سایر اطلاعات موجود در اون فایل نمونه بانک اطلاعاتی با روش‌های مختلفی بررسی شد، مرحله بعد تایید منبع ناشته داده ها هست که در این مورد به خصوص ما از سامانه استعلام وضعیت ثبت نام شخص در سنا استفاده می‌کنیم که خود وبسایت عدل ایران این امکان رو برای کاربران فراهم کرده بود.
برای این کار هم تنها موردی که احتیاج کد ملی های موجود در این فایل نمونه هست که اونها رو باید در این قسمت قرار بدیم، بعد عدد تصویر رو وارد کنیم و سپس بر روی بررسی و استعلام میزنیم و همونطور که میبینید به همون گفته شده که ثبت نام شده است. ما به صورت رندوم یا اتفاقی موارد دیگه‌ای رو هم از بخش‌های مختلف این فایل نمونه با همین روش بررسی کردیم که نتیجه استعلام‌ها بدون استثنا تمامی این موارد رو به عنوان ثبت نام شده بهمون نشون میداد. و همین نکته برای ما کافی بود که بتونیم در بررسی اولیه منبع نشر داده‌ها رو هم تایید کنیم. اما قسمت مهم ماجرا که ممکنه الان براتون سوال شده باشه اینه که اگر صحت داده‌های فایل نمونه بررسی و تایید شده، پس چرا فروشنده بند یا اخراج شد؟ چرا ادعاهاش رو تکذیب کرد و اینکه چه اتفاقی افتاد؟ ما بعد از اینکه دیدیم این فرد اومد اعلام کرد که من اصلا این دیتابیس رو ندارم و به طور کلی گفته‌هاش رو تکذیب کرد، اولین موردی که به ذهنمون رسید این بود که خب ظاهراً دیتاها رو فروخته و الان داره اینطور مطرح میکنه تا شخص دیگه‌ای در این رابطه بهش مراجعه نکنه، چون یک بار به این نکته اشاره کرده بودن که به پول این کار احتیاج دارن، در واقع پول خیلی زیادی احتیاج دارن و قصد دارن فقط یک بار این دیتابیس رو بفروشن یا اینکه اون سازمان یعنی خود قوه قضاییه میتونه برای جلوگیری از این کار اون مبلغ رو پرداخت کنه. خب کسی که دیتا رو فروخته باشه معمولا میاد یه پیام میذاره که میگه دیتا رو فروختمش یا دیگه ندارمش و بعدش هم میره. اما نکته‌ای که در رابطه با ایشون وجود داشت این بود که ما میدیدیم تا چند روز آینده همچنان فعال و آنلاین هستن و برای هر کسی که بهشون پیام میده این متن رو کپی و ارسال میکنه. میگه که من این دیتابیس رو ندارم و داشتم دنبال خریدارهای احتمالی میگشتم. سمپل یا فایل نمونه هم ساختگیه و از نشرهای قبلی درست شده. و از این به بعد عدل ایران میشه تارگت من که بتونم دیتاش رو به شما و افراد دیگه بفروشم. اینجا یک نکته دیگه ای هم توجه ما رو به خودش جلب کرد. اینکه نوع گفتار فروشنده متفاوت شده بود. مثلا در پیام‌های قبلی می‌بینیم که با حروف کوچیک شروع کرده، از هیچ نکات نگارشی مانند کاما یا ویرگول، نقطه و موارد دیگه استفاده نکرده. در پیام‌های بعدش هم میتونید کاملا این نکته رو ببینید، نوع نگارش و قواعدی رو که استفاده میکنه. اما در پیام آخر که برای همه اون رو ارسال میکرد، شاهد یک ساختار و نوع نگارش کاملا متفاوتی هستیم که با هی شروع کرده، از کاما استفاده میکنه، نقطه میذاره، از حروف بزرگ استفاده میکنه، شکلک استفاده میکنه و مواردی از این قبیل. این نکته باعث شد به این هم فکر کنیم که فروشنده ممکنه دستگیر شده باشه و ما در حال حاضر داریم با شخص دیگه ای صحبت میکنیم. و این گزینه برامون جالبتر شد زمانی که دیدیم دقیقا فردای روزی که ایشون تکذیب کرد ادعاهاش رو، باشگاه خبرنگاران جوان در خبری اختصاصی اومد به ماجرای افشای اطلاعات کاربران سامانه عدل ایران پرداخت و اعتراف فروشنده به جعلی و شوخی بودن آنها رو هم در عنوان خودش ذکر کرد. توی این خبر که باشگاه خبرنگاران جوان به نقل از یک منبع آگاه به طور کلی نشر اطلاعات سامانه عدل ایران رو رد کرد، نکته دیگه هم وجود داشت، اینکه این منبع آگاه تصریح کرد فردی که خود این عکس‌ها را در فضای مجازی منتشر کرده اذعان کرده است که آنها جعلی و شوخی بودند، در حالی که اون فرد هیچ عکسی رو منتشر نکرده بود. در واقع فقط یک عکس منتشر شده بود، اونم عکسی بود که لیکوا به عنوان بخشی از فایل نمونه در کانال خودش قرار داده بود. به طور کلی خواستن اعلام کنن که تصاویر منتشر شده هم صحت نداره. توی پیامشون همچنین گفته بودن که اطلاعات موجود در فایل نمونه از نشرهای گذشته ساخته شده است. در پاسخ ما بهشون گفتیم که از کدوم نشر. ما صحت دیتاها رو بررسی کردیم و همه یوزرها هم در سامانه عدل ایران ثبت نام کرده بودن. این نکته رو هم گفتیم که نمیدونیم چه اتفاقی افتاده. ممکنه دیتاها رو فروخته باشی و یا شما اون شخصی نیستید که ما در ابتدا باهاشون صحبت کرده بودیم. اما ما داده‌های فایل نمونه رو بررسی کردیم و همه اطلاعات درست بودن. ایشون گفتن که شما میتونی هر جور که میخوای فکر بکنی، اما من باید بهت بگم که داده‌های فایل نمونه درست نیست. اینجا ما به این اطمینان رسیدیم که این فرد اون شخصی نیست که ما در ابتدا باهاشون صحبت میکردیم. اما تا به اینجای کار فقط باشگاه خبرنگاران جوان بوده که به موضوع نشر اطلاعات کاربران سامانه عدل ایران پرداخت، اون هم به واسطه استفاده از یک منبع آگاه
که حدس میزنیم این منبع آگاه ارتباطی با مرکز آمار قوه قضاییه داشته باشه، چون دقیقاً فردای اون روز آقای محمد کاظمی فرد، معاون امور سامانه ها در مرکز آمار قوه قضاییه، نظرات مشابهی رو با اون منبع آگاه بیان کردن و به طور کلی گفتن که هیچ گونه هک و یا نشر اطلاعاتی در خصوص سامانه‌های قوه قضاییه صورت نگرفته است. اما بعد از این خبر، یعنی بعد از موضوعی که مرکز آمار قوه قضاییه در سایت خودشون منتشر کردند، خبرگزاری‌های دیگه‌ای هم اومدن و این موضوع رو پوشش دادن. اینجا می‌بینید که تاریخ انتشار 6 اسفند هست، در اینجا هم 6 اسفند و این موضوع تا چند روز آینده ادامه داشت. خبرگزاری‌ها و وبسایت‌های مختلف این موضوع رو پوشش دادن. اما جالب‌ترین اونها خبری بود که در خبرگزاری فارس منتشر شد. تیتر خیلی جالبی هم داشت. ماجرای نشر اطلاعاتی سامانه قوه قضاییه چه بود وقتی خود هک را رد کرد. تو این خبر نکات جالبی هست. اول اینکه اومدن به موضوع اشاره کردن که فروشنده اون با موضوعی که ما داشتیم اون رو بررسی می‌کردیم کاملاً متفاوت بود. یعنی تقریباً به طور همزمان 2 نفر در یک انجمن موضوعی رو برای فروش داده‌ها منتشر کرده بودند. یکی از اونها این کاربر بوده که در این موضوع ادعاهای مختلفی رو از جمله دسترسی به بانک اطلاعاتی عدل ایران رو مطرح کرده و مجموعه این اطلاعات رو به قیمت بالایی برای فروش گذاشته بود. ادعاهای این فرد در موضوعات مختلف بارها توسط تیم ما بررسی شد که در نهایت جعلی بودن داده‌های نمونه رو مشخص می‌کرد. برای همین ما در رابطه با اطلاعات سامانه عدل ایران با این فرد ارتباطی نگرفتیم، اما ظاهراً برخی از کارشناسان فعال در حوزه جرایم سایبری با این فرد ارتباط گرفتند که باعث شد در بررسی خبر نشر اطلاعات سامانه عدل ایران به نتیجه اشتباهی برسند. اما این تنها قسمتی نبود که خبرگزاری فارس به موضوع اشتباهی اشاره میکنه و باز هم میبینیم که یک جا به فروشنده که ادعاهای نادرستی داشت اشاره میکنند و جای دیگه تصویر عنوان فروشنده اصلی رو نشون میدن. دوباره اینجا اومدن بخشی از موضوع اون فرد اسکمر یا کلاهبردار رو قرار دادن و دوباره در این قسمت بخشی از موضوع اون فروشنده اصلی رو قرار دادن. این نشون میده که حتی خبرگزاری فارس هم در این موضوع یا حداقل خبرنگاران خبرگزاری فارس به نوعی دچار سردرگمی و اشتباه شدن. در این خبر همچنین به رد نشر اطلاعات توسط متخصصان امنیتی اشاره میکنند که یک نمونه از علت رد نشر اطلاعات توسط متخصصان رو توضیح دادیم. اما اینجا منظورشون به کارشناسان دیگری هست که تحت عنوان بیتپان فعالیت میکنن و گزارش بسیار جالبی هم در این رابطه منتشر کردن، به نوعی که نه این موضوع رو کاملا رد میکنن و نه تایید. و اما وقتی که هکر هم هک را رد کرد، اینجا به این نکته اشاره میکنن که پس از مشخص شدن ابعاد فنی ماجرا، یعنی اینکه هم مسئولان در قوه قضاییه و هم متخصصان امنیتی این ادعا رو رد کردند و همه دلایل و مدارک نشون دهنده این بود که این ادعا صحت نداره، خود فرد هم اومد و گفت که حالا که همه این ادعا رو رد کردن، من همین ادعا رو رد میکنم. اصلا دیتابیسی نداشتم و داشتم باهاتون شوخی میکردم. در صورتی که ما با استفاده از خود حرفای فروشنده، یعنی جایی که گفتن پسوردها 2 لایه هش شدن و کرکشون هم آسون گفتن که عدد هستش، اومدیم چند تا از کد ملی ها رو انتخاب کردیم، پسوردها رو کرک کردیم و بعد از وارد کردن میدیدیم که اونها رو قبول میکنه و منتظر وارد کردن رمز موقت ارسال شده یا همون OTP به تلفن همراه میشه. اما نکته جالب این ماجرا بند شدنشه. چرا به نظرتون این فروشنده از انجمن بند یا اخراج شد؟ خب ما اومدیم علت بند شدن رو دیدیم. همونطور که میبینید اینجا لینک مربوط به علت بند شدنشون قرار گرفته که به قانون شماره 10 هم اشاره میکنه. قانون شماره 10 میگه که استفاده از اسکریپت های مرورگر برای ایجاد برخی تغییرات تا زمانی که مربوط به قالب باشند مجاز هستند، اما استفاده از یک سری اسکریپت های خاص غیر مجاز هستند، مانند اسکریپت های مخفی کردن لوکیشن یا موقعیت مکانی، اسکریپت های اوتو رفرش، اسکریپت هایی که برای اسکرپ کردن عموما دیتا مورد استفاده قرار میگیره و اسکریپت های اوتو اکشن، یعنی اسکریپتی که یک عملی رو به صورت خودکار انجام بده. یعنی اومدن یک سری اسکریپت های خاصی رو با این حساب اجرا کردن که اون عمل منجر به اخراج این کاربر از انجمن شده. اما خب کاربرهای معمولی نمیان بخونن که علت این اخراج یا بند شدن چی بوده. اونا فقط یه پستی رو میبینن که ته این پست خود فروشنده نوشته من دیتابیسی رو ندارم و ادعاهاش رو تکذیب کرده. بعد هم میبینن که این کاربر اخراج شده. پس به این نتیجه میرسن که چون این شخص ادعای کذبی رو مطرح کرده، به همین علت هم از انجمن اخراج شده. در صورتی که علت اخراج این کاربر کاملا مورد دیگه‌ای بوده.
چیزی که در نهایت از نتیجه این ماجرا برای ما مشخصه اینه که نشر عمده‌ای از اطلاعات کاربران سامانه احراز هویت سنا اتفاق افتاده و این نکته قابل انکار نیست. نکته دیگه‌ای هم وجود داره، اینکه چه اتفاقی برای فروشنده افتاده. آیا داده‌ها رو به همراه دسترسی به حسابش فروخته و یا اینکه دستگیری اون شخص مانع از فروش داده‌ها به شخص خاصی شده؟ نظریه‌های مختلفی میتونه در این مورد مطرح بشه، اما ما امیدواریم که فروشنده دستگیر شده باشه و قبل از اون هم نتونسته باشه که داده‌ها رو به کسی بفروشه. البته در این مورد احتیاج هست که دوستان در قوه قضاییه به جای پاک کردن صورت مسئله این موضوع رو برای کاربران با شفافیت بیشتری توضیح بدن. ممنون از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. یادتون نره که نظر، انتقاد و پیشنهادات خودتون رو در رابطه با این ویدیو با ما به اشتراک بذارید.